با نام یاد خدا و با سلام خدمت همه هنرآموزان عزیز. با جلسه نهم آموزش مقدماتی نرم افزار سالیدورکس در خدمتتون هستم. برای این جلسه یک قطعه‌ای در نظر گرفتم که چیزی شبیه پوسته یک قطعه دوار میتونه باشه که حالا من اینجا پوسته نهایی رو نشونتون میدم. یه همچین شکلی داریم که ابتدا با یک ترتیب ساده شروع میشه. ترتیب ساده رو ما تو صفحه رایت رد میکنیم، حجم دهی میکنیم، بعد تبدیل به پوسته 3 میلیمتری میکنیم. بعد قسمت بالای قطعه رو ما یک در واقع لبه‌ای بهش اضافه میکنیم که حالا لبه رو اینجا میتونیم ببینیم. و بعد خب این لبه هم با استفاده از دستور کانورت و بعدش آفست این کار رو انجام میدیم که اینجا حالا آفست هم اینجا میبینید. و یه ترتیب که چند تا کمان پی در پی هست رو در واقع دو تکه، یک سمت چپ و سمت راست داریم، اینها رو هم روی پیشانی قطعه انجام میدیم، حجم دهی میکنیم و بعدش فیلت میزنیم گوشه های تیزش رو و بعدش دو تا قطعه دیگری به پیشانی اضافه میکنیم، یک قطعه دیگری به پشت، در واقع از پیشانی میاد تا انتهای پشت قطعه و بعد از اون 3 تا سوراخ اینجا اجرا میکنیم و بعدش 2 سوراخ دیگه داخل محفظه مانند این پوسته تعبیه میشه و نهایتا یک سوراخ هم انتها وسط پوسته قرار میگیره که سوراخ رو اینجا ما میتونیم ببینیم. خب من به ترتیب شروع میکنم، میرم جلو و با موارد آشنا میشیم. خب نیو پارت میدانیم، وارد نرم افزار که شدیم، یه مقدار نرم افزار این بوده، مقدار خطت. خب رایت پلین رو من انتخاب میکنم و اسکچ میدنم، خودش نورمال تو میکنه. مقدار گفتیم ابتدا بالا تا پایین 45، این هم خط 57 هستش. خب با توجه به اینکه من این رو در راستای این میبینم و یک کمان اینجا داریم، پس قطر این کمان 57 هستش. اجازه بدید من این کار رو اینجا انجام بدم. میگم که حالا یک دایره‌ای به شعاع 57 دوم وارد میکنیم و بعدش از اینجا خطی به طول 45 و امتدادش رو اینجا رد میکنیم. دوباره حالا من از دستور لاین خارج نمیشم و ادامه کار رو میدم، فقط واسه اینه که زودتر کار رو انجام بدم و بعد میتونم به راحتی اضافه رو دیلیت بکنم. خب زوم تو فید انجام میدم و میرم کمان اضافه رو دریم میکنم. خب از دستور دریم خارج میشیم، وارد دستور فیچرز میشیم، اکسترود باز و به میزان 67 میلیمتر من این رو حجم میدم بهش، تاییدش میکنم و تو همین مرحله اول تبدیل به شل میشه. با ابزار شل ضخامت شل رو من 3 میلیمتر در نظر میگیرم و سطح بالایی و سطح پیشانی قطعه رو به عنوان سطوحی که باید حذف بشن انتخاب میکنم و تایید میکنم. خب حالا من با انتخاب این صفحه و گزینه اسکچ میخوام که یک ترسیمه‌ای داشته باشم. اینجا عرض کردیم که اینجا از خط داخلی استفاده میکنیم، بعد آفست 15 برای کل اطراف قطعه میشه استفاده کرد. پس من یکی از این خطوط اینجا میگیرم، کانورت میکنم، خط بعدی کانورت و این هم اگه درست کلیک کنیم بله این هم کانورت میشه و بعد آفست انتیتیز به اندازه 15 میلیمتر و یکی از این خطوط رو که انتخاب بکنم چون سلکت چین فعال هست همه رو میگیره. خب حالا من میرم نورمال پوش میکنم که این دوتا لاین باقی مونده رو اضافه بکنم به دو سر این ترسیمه‌ای که داریم که یه شکل بسته داشته باشه. حالا بریم
ایزومتریکش کنیم و با دستور فیچر اکسترود بات این رو به اندازه 3 میلیمتر به سمت قطعه، یعنی به سمت پایین حجم دهی میکنیم، جهت رو برعکس میکنیم که رو به داخلی باشه و این رو هم اینجا تعیین. بسیار خوب. حالا بریم رو سطح پیشانی قطعه اینها رو ترسیم بکنیم. اجازه بدید یه نمای کلی ما داشته باشیم ببینیم چی هست. خب من از این لبه 6 میلیمتر که بیام به این سمت و از بالا 18 میلیمتر که حالا 6 میلیمتر که بیام به این سمت یک خط عمودی خواهم داشت و اگر از مرکز 32 میلیمتر به این سمت بیام و از بالا 18 میلیمتر به سمت پایین بیام مرکز این دایره R5 رو خواهم داشت. پس اجازه بدید من از مرکز شروع کنم و به این صورت کار میکنم. میگم که این رو من نورمال تو میکنم، دوباره روش کلیک میکنم، اسکچ رو میزنم و با دستور لاین من میخوام همینجا لاین گفتیم 18 و 32. خب اینجا رو من میدونم در راستای مرکزه. پس من اگر از اینجا 18 تا بیام پایین و از اینجا هم 32 تا به سمت راست حرکت کنم این مرکز دایره رو خواهم داشت. دایره چی بود؟ R5. خب فعلا یه دایره بزنیم. سلکت هم نمیکنه، نمیدونم چرا. خب R5 و بعدش اون یکیش هم که گفتیم یه نمای از اون سمت 6 کرد، 6 مقدار 6 بود که این رو هم با دستور لاین 6 تا میریم به این سمت، این 6 و کاملا عمودی به سمت پایین. خب اونجا دیگه یه آفست انتیتی خواهیم داشت. اجازه بدید من این آفست انتیتی بکنم، ببخشید کانورت انتیتی. اینجا رو هم به همین صورت و اینجا رو کانورت انتیتی. خب فعلا اجازه بدید من این منطقه دارم ترسیم بکنم، بعد برم سراغ پاک کردن خطوط اضافه. یه 36 من اینجا دارم که از سطح بالایی اندازه گیری میشه و 32 از مرکز تا مرکز R9 رو به من بده. پس من میام یک 36 رو از بالا میگیرم و 32 از خب دستور لاین انتخاب میکنم، دوباره از اینجا میگم 36 و 32. خب این مرکز دایره مشاع 9 هستش. این رو اینجا ترسیم میکنم و بعد میگم که خب یه R6 دارم که با توجه به این که مقدارش رو به من نداده احتمالاً منظورش این هست که نه نمیشه همچین منظوری داشت. R6 خب اینجا برای پیدا کردن R6 یه لحظه اجازه بدید. R6 راستای یعنی از لحاظ افقی در راستای همین مرکز دایره R9 در نظر بگیرم و یک خطی ترسیم بکنم. فعلا اینجا یک لاین ترسیم بکنیم، بگیم این حد اینجا و بعد خب فرض بگیریم که از لحاظ عمودی هم در این راستا قرار داره، یعنی هم راستا با مرکز این R5 که این سمت. این یه مرکز به من میده که میتونم دایره R6 رو اینجا ترسیم کنم از لحاظ شکل ظاهری که تشابه کامل داره. خب اجازه بدید مرکز R4 رو پیدا بکنم. گفتیم 6 و 4 میشه 10 و از اینجا 9 و 4 میشه 13. از تقاطع این دو من شاه 4 خواهم داشت. دایره های اضافی رو پاک کنم، این هم همینطور. وارد دستور تریم میشیم
این خط اضافی اینجا پاک میشه. خب این خطوط مرکزیابی رو همینجا من برمیدارم، یکی اینه، یکی اینه، این هست، اینا هستن، این هست. خب این کانورت انتیتی من اینجا پاک شده، بهتره که برش گردونم و این هم اینجا یه مقدارش رو نیاز دارم. البته میشه خط عمودی هم ترتیب کرد، ولی فعلا دیگه اینو داریم ازش استفاده کنیم. حالا بریم از دستور تریم اینها رو اینجا پاک کنیم. خب اینم از این و اینجا این اشتباه. خب اینم اینجا، اینم اینه، اینم اینجا. خب الان من دو تا سطح بسته دارم، یه سطح اینجا، یه سطح هم اینجا. اگه اشتباهی نکرده باشم نباید ارور داشته باشم. برم وارد ویوی ایزومتریک بشم، فیچر اکسترود باز و 3 میلیمتر به طرف قطعه، دوباره یکی این و دیگری این به سمت قطعه. این رو تایید کنم. حالا باید بریم سراغ فیلت هایی که توی این شکل داشتیم. یکی این سمت هست و دوتا هم بالا و پایین این قطعه که مقدار فیلت هم شعاع 3 میلیمتر در نظر میگیره. خب اینجا من اول یه دستور فیلت رو فعال میکنم، مقدار رو 3 میدم و بعد با زوم کردن باید اون خطوط مد نظر رو پیدا بکنیم. یکی این خط هست، یکی باید از نمای پایین به قطعه نگاه بکنیم، یه ذره البته دوران نیاز داره. من با روتیت ویو رو دوران میدم. خط اتصال این رو من ببینم. خب این رو هم روتیت ویو رو من برمیدارم، یه مقدار زوم میکنم. بله این خط و اگر بتونیم دوباره اینجا رو هم ببینیم و این خط. خب من از نمای راست منش نگاه بکنم. بله مقدار 3 و تایید. خب اینجا اینا رو تایید کردیم. حالا بریم سراغ گفتیم دوتا دایره روی این دوتا کمان پیشین باید اینجا ایجاد بکنیم. خب من اگر رو همین کلیک بکنم و نرمال که هست اسکچ بزنم، ابزار دایره رو انتخاب میکنم و حالا با لمس این مرکزش رو بهم میده به شعاع شعاعی که دارین. شعاع ها به اندازه هم خودشون هست. یکی شعاع 6، این یکی با لمس این مرکزش رو خواهم داشت، یکی به شعاع 5 و ایزومتریک میبینیمش. فیچر اکسترود باز، این رو هم مقدارش رو 3 میلیمتر میدم به سمت بیرون. این که 3 هست تایید و بعد از نمای پشت این زائده جدیدمون تو تصویر داریم. از پشت این زائده من یک کمان اینجا خواهم زد که باز این اندازه همون قبلیه هست. یه دونه اینجا کانورت انجام میدم و دوتا هم فیلت اینجا زده میشه که اونا رو هم توضیح میدیم. پس بریم از نمای لفت به قضیه نگاه بکنیم. آره رو این کلیک میکنم، اسکچ میزنم، دایره رو انتخاب میکنم و با لمس این مرکزش رو بهم میده آر 9 و بعد این کمانی که قبلا وجود داشته رو انتخاب میکنم، کانورت انتیتی میزنم
و اینجا بر اساس این که من میخوام یک کمالی به همین اندازه داشته باشم، خب این رو من فیلت 3 زدم. پس میام اینجا 2 تا کمان 3 درجه هم پیدا میکنم. برای این کار میام میگم که اگر یک کمانی یه دایره من بخوام دایره انتخاب کنم، یه دایره من بخوام ایجاد بکنم به این مرکز، میشه یه دایره رو انتخاب کرد. بعد ما میتونیم بقیه‌شو بگیم. خب از مبدأ من که روی این وایسم میشه چقدر؟ 28 تا نیم. با 3 میشه 31 و نیم. پس من اینجا شعاع 31 و نیم رو وارد میکنم. اینم که اینجا 9 بود، با 3 میشه 12. حالا 2 تا خط در انقطاع اینجا دارن که من اینجا دارمش، دقیقا مقدار 3 رو به من میده. اینم اینجا و این یکی دیگه. آره اینم میشه به این وصل کرد یا به این. بله خب دایره اضافی رو فعلا پاک میکنیم. این رو هم همینطور و میریم وارد دستور تریم انتیتی میشیم. این اضافیه اینجا، این اضافیه، این اضافیه، این اضافیه، این تیکه و این تیکه. پس این هم اینجا معین شد. و حالا این رو من میبرم باز فیچر اکسترود باز. اینجا به جای بلایند از آپ تو سرفیس استفاده میکنم و این سرفیس پشت قطعه رو که بهش میگیم این شکل بهش نگاه بکنیم. بله احتمالا جهت برعکس بوده. خب آپ تو سرفیس خود چیز رو تشخیص نداده که از چی رو باید انجام بده. خب یکی یاد بدید من این سپیس رو پاک بکنم، برگردم به نمای پشت خطه که بدونم بهش بگم که من اصلا میخوام چی رو برای من ضخامت‌ای بکنیم. به نظر میاد که این رو درست تشخیص نمیده. اجازه بدید من خارج بشم از این. احتمال داره که یه خطای جزئی ما اینجا داشته باشیم. من چک بکنم اینجا رو. آره یه خطای خیلی خیلی جزئی اینجا داریم که من این رو باید پاک کنم. خب ببینید اینا هم حالا توی آموزش ما دچار اشکال میکنه، ولی خوبه که پیش میاد. گاهی همینا برای شما پیش میاد و اگه اینجا ندیده باشید براتون سوال میشه که خب حالا چیکار باید بکنیم از این به بعد. الان دیگه حجم رو به ما میده. ببینید حجم رو مشخص کرده. خب من به جای 3 از آپ تو سرفیس استفاده میکنم و میرم نمای لفت و میگم تا اینجا. بله حالا بریم. بله خب اینجا دیگه جوابمون رو گرفتیم. دوباره باید از نمای پیشانی قطعه من یک دایره 5 اینجا، یک 5 اینجا و یک 11 هم اینجا مراکز مشخصه. قطعه ها رو هم بهم داده. اینها رو وارد بکنم و سوراخ‌کاری انجام بدم. خب پس من این شکل این صفحه رو انتخاب میکنم و آزمت که از این صفحه روی زائده جدید استفاده بکنم. خب یک دایره به مرکزیت این شعاع میشه 2.5. یک دایره به مرکزیت این شعاع 2.5. یک دایره به مرکزیت این شعاع میشه 11 دوم یا 5.5. و باید اینو سرتاسری سوراخ بکنیم. خب بریم وارد فیچر اکسترود کات. این رو هم من با دینامتریک میکنم، جهت رو برعکس میکنم، نه جهت رو به داخل و رو آل. این رو اینجا تعیین میکنیم. همچنین 2 تا دایره دیگری حالا باز دوباره من
این صفحه رو انتخاب میکنم، نورمال تو میزنم و وارد اسکچ میشم. تو این شکل گفته که یک دایره به قطر 48 از مرکز رسم بکنید. بعد تو زاویه 20 درجه از خط افق محور ایکس منفی و 46 درجه دو سوراخ به قطر 6، دو دایره به قطر 6 ترتیب بکنید و بعد امتداد بدید تا سطح روی داخل قطعه، داخل حوزه‌ای که داریم. خب پس اول من بیام یه دایره خطچین انتخاب کنم. برای دایره من اینو اول یه دایره معمولی رسم میکنم به قطر 24. بعد اینجا تیک فور کانستراکشن رو میزنم که این خطچین بشه. این دیگه توی محاسبات اسکچ این دیده به عنوان یه خط ندید دیده میشه. خب و بعد اجازه بدید همینجا سنتر لاینش کنم، یه خط افقی که اصلا مهم نیست، این خط افقی واقعا اهمیتی نداره، ولی ما اینجا خط افقی رو هم میکشیم. دوباره سنتر لاین انتخاب میکنم، این بار باید بهش زاویه بدم. گفته چند؟ گفته 20 درجه. اونم 380 بود. آها، چون زیر اینه 20 اینور با 20 اونور فرقی نداره. پس من اگه 20 بدم جوابم همونه. میتونم 200 هم بدم، یعنی 380 علاوه 20. ولی حالا میبینیم که 20 هم همونه، چون که من اگه از این ور 20 اعمال بکنم این 20 دیگه این برام میشه همون 20. پس اینم یکی. دوباره این بار مقدار زاویه رو بدیم 46 و دوباره از مبدأ یه خط دیگری ترتیب می‌کنیم. خب نقطه تلاقی این دو خط جدید با دایره میشه مرکز اون دوتا سوراخ به قطر 6 که میشد شاهد 4 شاهد 3. این یک، این هم دو. حالا اگر من وارد کات اکسترود بشم و این رو هم اجازه بدید به سمت داخل و بگم up to surface کجا؟ این دفعه. خب این برش رو انجام میده و عملا من اگر از داخل بهش نگاه بکنم روتیت ویو، بله دو تا شیار میبینید اینجا، این دو تا شیار نتیجه کار ما. خب و در آخر اینجا این صفحه رو انتخاب میکنیم، صفحه داخلی قطعه، نورمال تو، اسکچ و از مرکز یا بهتره گفته از 18 از سقف قطعه 18 میلیمتر بیا پایین. خب من 18 میلیمتر میام پایین و قطر 12. خب من یه خط برمیدارم ببینیم 18 از اینجا میشه کجا؟ 16 و نیمه، این میشه 18 و بعد یه دایره‌ای به قطر 12 یا شاهه 6 و این رو هم کات اکسترود میکنیم از قطعه کم میکنیم. اجازه بدید من این رو ببینم. خب این رو هم حالا هر مقداری این خط اینجا درست. خب اسکچ ما یه خط اضافه داشت و همین خاطر نمیتونه تشخیص بده نرم افزار که کدوم سطح مد نظرمونه. بله این هم شد قطعه نهایی ما و دیگه درس اینجا به اتمام میرسه. من با اجازهتون رو ذخیره میکنم توی فولدر جلسه 9 پارت 1 و شما رو هم به خودم میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.